داستان ضرب المثل تب کرد و مرد. در ایام قدیم پیرمرد مهربانی با تک پسرش زندگی میکرد. این دو خیلی رابطه عاطفی با یکدیگر داشتند تا اینکه پیرمرد پس از ماه‌ها بیماری در بستر جانش را از دست داد. به همین خاطر پسرک شب و روز در حال گریه و زاری بود. همسایه‌های آشنایان هم گروه برای تسلیت گفتن می آمدند و می رفتند. پسرک یتیم هم در این حین مدام از پدرش تعریف میکرد. به هر گروهی که میرسید از خوبی‌های و رفتارهای پدرش میگفت و از اینکه چگونه بیمار شد و دکترش چه کسی بود و چه دوایی خورد و چه شد که مرد. خلاصه همه این اتفاقات را با جزئیات بسیار و با آب و تاب فراوان تعریف میکرد. این رفت و آمدها تمامی نداشت. پسرک یتیم هم بهترین خوردنی ها را می‌خرید و جلوی مهمانانش می‌گذاشت و حسابی پذیرایی می‌کرد. مهمانان هم بدون تعارف مشغول خوردن می‌شدند و برای اینکه بیشتر در خانه پسر بمانند و بیشتر و بهتر از خوردنی های آنجا استفاده کنند، سعی می‌کردند پسر را به حرف وادارند. هر کس می‌رسید خودش را غمگین نشان می‌داد و با تأسف به پسر می‌گفت: خدا رحمت کند، پدرت آدم خوبی بود. راستی چی شد که آن بیچاره بی زودی مرد؟ پسر هم که منتظر چنین پرسشی بود با آب و تاب بسیار سیر تا پیاز مرگ و زندگی پدرش را تعریف میکرد. در این مدت مهمانان خوب به خودشان هم میرسیدند و با اینکه همه ماجراهای مرگ و زندگی پیرمرد را شنیده بودند، باز هم فردای آن روز به دیدن پسر می آمدند و از او میپرسیدند که پدرت چگونه مرد. پسر از علاقه اشتیاق دیگران به شنیدن ماجرای مرگ و زندگی پدرش تعجب میکرد و نمیفهمید که چرا مردم این همه به شنیدن حرفهای او علاقه نشان میدهند. تا اینکه روزی یکی از دوستان پدرش به دیدن پسر رفت و گفت: سوگواری و عزاداری بس است. بهتر است به فکر ادامه دادن کار و کاسبی پدرت باشی. سخن گفتن از حال و روز زندگی و مرگ پدر که نشد کار. چشم باز کنیم ببینیم مردم دار و ندارد را خوردند و بردند و تو سرت بی کلاه مانده. پس بهتر است که زودتر درب خانه‌ات را ببندی. پسر که انتظار شنیدن چنین حرفهایی را دوست صمیمی پدرش نداشت، ناراحت شد و گفت: این چه حرفهایی است که میزنید؟ مردم به پدر من علاقه ارادت زیادی داشتند و حالا به خاطر اوست که اینجا جمع میشوند و به حرفهای من گوش میدهند. دوست پدرش وقتی دید که پسرک متوجه حرفهایش نمی شود، تصمیم گرفت که شام به خانه پسرک برود. وقتی سفره شام را انداختند به پسر گفت: ای پسر، بهتر است برای من هم تعریف کنی که چه شد که پدرت بیمار شد و چگونه مرد. پسر گفت: شما که از همه چیز خبر دارید. دوست پدرش گفت: بله خبر دارم، اما مثل همه دوست دارم از زبان تو بشنوم. پسر مشغول تعریف شد. دوست پدرش کم کم مشغول خوردن غذا شد تا حرفهای پسر میخواست قطع شود سوالی تازه میپرسید و پسر هم جوابش را میداد. ساعتی که گذشت همه غذاها خورده شد. پسر که حرفش تمام شد دست برد توی سفره که چیزی بخورد که دید هیچ غذایی نماند. تازه متوجه شد که هر روز چه بلایی به سرش میآید که اصلا فکرش را هم نمی‌کرده. شرمنده شد. میخواست از دوست پدرش عذرخواهی کند که او نگذاشت و گفت: از این به بعد هر کس از تو پرسید پدرت چگونه مرد، بگو تب کرد و مرد. آن وقت میبینی که کسی به سراغت نمیآید و چیزی از تو نمیپرسد. پسر به نصیحت دوست پدرش گوش کرد. خیلی زود همه همسایه‌ها و افراد شکمو از خانه‌اش دور شدند و پسر توانست به کار و کسب تعطیل شده پدرش برسد.